عزیزان، دستی که گل می‌دهد همواره بوی گل می‌کند. استاد به شاگردش میگوید که دوست داشتن هیچ ضرر و بدی ندارد. این برعکس محبت نکردن و کینه ورزیدن است که به انسان ضرر دارد. عزیزان، ما انسان ها نباید فراموش کنیم که قلب انسان مانند یک باغستان است پر از گل و ریحان و مرجان. اگر با محبت این باغستان را آب دادیم، گل‌های زیبا و معطر رشد خواهند کرد. و اگر به نفرت نگاه کردیم و آب دادیم، همین باغستان وجودی ما خراب می شود. یعنی همواره محبت کردن و به همدیگر مهربان بودن است که در برابر قلب ما را روشن کردن اندیشه و افکار ما را نیز زیبا می کند. و این نفرت و کینه است که در برابر آن که قلب ما را تاریک می کند، همچنین روحیه و اندیشی ما را نیز خراب می کند. برای کوتاهی عمرمان، برای آن که زندگی نمی ارزد، پس بیاید این عمری داشتمان را با محبت سپری کنیم. با مرکز خرد بمانید تا بهترین ها را بشنوید.